تو شاخ به شاخ این هفته میریم که داشته باشیم در یک طرف ریم ممرزا نقدی رو که میخواد شانسشو آزمایش کنه و شاخ خودشو در برابر آی دکتر بزنبادر قرار بده. این کی آوردی به جنگ ما؟ ازت دلخورم قده بشکه. آی دکتر خواستم حریف آسونی جلوتون بذارم. آخه این مشنگو که اصلا من 3 بار خودم از کلاس استراتژی بیرونش کردم، انقدر خنگ بود که سطح کل کلاس رو میکشید پایین. یه بار با کفگرگی کلاس انداختمش بیرون، رفت به دکتر گفتش که آی دکتر دماغم درد میکنه. دکتر گفت چرا؟ گفت کفگرگی سنگی خوردم از دکتر بزنبادر. دکتر پماد داد بهش، گفت بمال به محل اصابت. این مشنگ برگشت کلاس به من گفت آی دکتر نمیخوام بیام سر کلاس، فقط لطفا اون دستتون رو بدین پماد بمالم روش. آی دکتر شاید ناشی از ضربه سنگینی بوده که خودتون نه بابا از اول اینطوری بود. میگن وقتی که به دنیا اومده بود جبرئیل ملائکه رو دعوا کرده، گفته ناکسا مگه بهتون نگفته بودن که اگه خاک اضافی اومد مسخره بازی در نیارین؟ سردار نقدی آی دکتر شما رو معرفی کردن، آیا معرفیشون درست بود؟ من فکر میکنم که قره شدن، یعنی باور دارن که میتونن حقیقت رو وارونه جلوه بدن. بشین سر جاد بابا، من قطره گفتم از دریا ناکس. اولا به قدرتشون قره هستن، تصور میکنن که هنوزم اون اوضاع دهه‌های قبلی است و میتونن بر سلطه خودشون ادامه بدن. به این به نظرم مغرور هستن، ولی غافلن، ضعیفتر از 3 دهه پیش خودشون هستن. آی دکتر شما خونتون رو کثیف نکنین. آی نقدی شما اگه بخواین دکتر رو معرفی کنین چی میگین؟ شاعر مداح، نویسنده زبردست، معلم، یک مهندس. این رو تو واکنش به تحلیلی که از شما داشتن و کردن میگین یا حرف دیگه دارین؟ تحلیلشون غلط بود. بشین سر جاد بابا. ببین نظام امنیتشو سپرده دست چه مشنگایی تو بسی. چه ربطی داره این کجاش جزو مثلا یک عنصر امنیتیه که شما میخوای مثلا حالا تو خفه بمیر. حال آدم گرفته میشه با این حرفا. مجری حالا من دستت گرفته است که اینو برداشت آوردی به جنگ من. تازه بزرگ بشه میشه جعفری فرمانده پاسدارا، اون تازه بزرگ بشه میشه فیروزآبادی. آیا دکتر دیگه بس دیگه بزرگ نکنین. اگه فیروزآبادی بزرگ کنید دیگه میتره که قربونت برم. آیا دکتر هنوز وارد بحث نشدیم؟ اینو تو مقدماتی تعیین تکلیف کردیم. خب بحث میخوای؟ این مشنگو بنداز بیرون تا برات بحث درست حسابی بکنم. حوصله ندارم هر چیزی رو 10 دفعه براش توضیح بدم. خیلی دلخورم کردی با این حریف دوزاری که برام آوردی. من اینو کیسه باکس هم حسابش نمی‌کنم. ناکه آی دکتر میخواستم از این فرصت استفاده کنم شاید بتونین یه چیزی تو اون مخش بکنین. آخه یک کمی از این شوتی درش بیارین. خوبیت نداره رئیس بسیج اینقدر مشنگ باشه. مسائل استراتژیکی رو حل میکردین براش. آخه این مسائلش هم عین خودش دوزار نمیارزن. تو چی هستی؟ مورچه چی که کله پاچه چی باشه که مسائل استراتژیکی چی باشه؟ تو عالم استراتژی این کدشلوار همون یارو کوتوله است که رفت پیش خیاط گفت کدشلوار برای من بخوای بدوزی چقدر طول میکشه؟ گفت هیچی، برو یه چرخی بزن برگرد کدشلوارت آماده است. خلاصه وقتی منو میذاری جلوی این برای حالی کردن مسائل به این یارو آفتاب لگه رو خرج لهیب میکنی. من که نمیفهمم منظورتون از آفتاب کدوممون بودیم. یه نام است، فقط یه نام است آقای دکتر، اونم از میم نداشتیم تو لیست مشنگامون که. خیلی خوشحالم. میم خودمم. مجری اینم نامه نیست، استعفا نامه است. دیدم همه تو نظام دارن گر استعفا میدن. گفتم من مگه اینجوریم؟ بیچاره تو که تازه بیچت کرده بودم. اونا استعفا میدن که برن مجلس رو بگیرن برای خودشون. باشه بازم مگه من اینجوریم؟ منم میرم تو مجلس. اونجا گرگا میخورنت. به نفعته که همینجا بمونی شاگرد شوفری استراتژیکی خودم رو بکنی. آینده دارتره برات. کدوم آینده های دکتر؟ در چنگ غمم دلم سرودی نکند. امروز فغان و ناله
سودی نکند. نالیم به ناله ای که آگه نشوی، سوزیم به آتشی که دودی نکند. شیطونه میگه همچی با کفگرگی بذارم تو پوزت که دنیا دور سرت بچرخه، عین گالیله بگی زمین میچرخه. وقتی که تو زندگیت به یه در بسته رسیدی اینجوری ناامید نشو، چون که اگه قرار بود در باز نشه خب جاش دیوار میذاشتن دیگه. ولی اگه با بدبختی درو واز کنی و ببینی پشتش یک دیوار بتونی هست و درم پشت سرت بسته شده، دیگه از این حرفا نمیزنه. آقای دکتر درد چیه؟ درد تو بگو. کجای نظام سالم مونده؟ گماشته نظام عظما واسطه تو روش براش خط قرمز میذاره و شورش نمیرسه که کل نظام میره. آره دیگه، مشنگت دست خودش کلافه بود، افتاد تو چاله، پاش پیچ خورد، گفت آخیش دلم خنک شد. ولش کن آقای دکتر، حرفش اینه که مقام عظما ریاست جمهوری رو داده ولی خوردریزشو نمیده. خب شورش نمیرسه که اگه زورشون میرسید که خوردریزش هم میداد. مشنگه ملحقات میکنه. مرحوم عوضی همیشه میفهمودن، بازم بادر عرض میکردم بله، میفهمودن که شوته رفت یه تلویزیون دزدید، فرداش رفت در خونه همونایی که تلویزیون ازشون دزدیده بود، گفت اون ریموتش که دیگه به دردتون نمیخوره، اونو بدین بیاد. ولی هنوز دلخورم آیه. تو که نوبرشو نیاوردی، من خودم هم دلخورم با اون حریف دوزاری که اول برنامه آوردی گذاشتی جلوی ما. کسی نمونده. میخواین برم خود مقام عظما رو بیارم بزنین ناک اوتش کنین، همه یتیم کنین. تو همیشه من یه چیزی میگفتم تو جیغ میزدی، حالا مقام عظما رو آوردی واسه رینگ بود، ناک اوتش هم کردی. خودت میخوای بزنی تو پوز ایشون؟ من میخوام بزنم تو آره، وقتی نقدی و این